اما یکی میگه خدا لایق میده توشوی میبودی مثل ما مولای محمد خدا دفن نمیه. او نه نخونی؟ بیت دیگه نه بیت دیگه وای خود چیز بخونم ما یک دنه سر رقم شایری بود بخونه رقم کسی او دادم برا بشه بخونم بیت بیشین بچه ها بیشی عباس خو یک خواندن است از یک از اندوالا شینده بودم مقصد در تلفن امور دل ماست در خدمت شما عرض کنم مگر بیتنم مگر نتنستم دیگه نتنستم او توکل به خدا دیگه اره امرک نظمن نخون یه نقاصید رایی کده دیده دوتا کنم یا نکنم ای که تنها دیست خوره پرتا کنم یا نکنم از یک سو سرمغه میار از یک سو ناتوی بیرار از این غما کمر خوره بسته کنم یا نکنم اینا بغل کنم گردن تورا بوسه زنم لبدن تورا قدیس خوما کم بگیرم علم وری دامن تورا آخ علی در تو امید کردم پیش تو رایی قاصد کردم بلده تو جون مرگلی خدا شهید کردم بابه تو پیش خمال موگا گله تو را بسیار موگا قد کشتنی و بخش و نقش پاگا 500,000 موگا زیاد دیگه ما خیال نداره. بچه میخوام یک دانه خود بخونم یک دانه چیز بخونم یک دانه خود رقم کیوری بخونم ما یاد نداره. یاد نداره. من از دون چکاغال جایی اصلا شاکیل اخم بود چی صوت بخونم من چهار بیدی نخونم بچه چهار بیدی میخونم یک چندان برابر خدایا کی دیده مرام شیبیا های های کی یک دفعه دیگه پیغام شیبیا های های کی یک دفعه دیگه پیغام شیبیا گشته گشته برم در پیشی ملا آخ تاویز بگیرم و دنام شیبه کارایی عاشقی پیچالکیه ای های دم رسنیه پکشیه بلکیه ای های دم رسنیه پکشیه بلکیه آرزی روشه جای رفتن موشه های های مسافری شیشای تاریکیه های های مسافری شیشای تاریکیه آخور کی چون کده تیر مای ساله های های بله یا غیلی یار بارم او باره های های بله یا غیلی یار بارم او باره خدا جانم بچه قاسی چی نمت های های نمیدانم زی گلم چی اواله های های نمیدانم زی گلم چی اواله خدا رفتی و گلی موی تو افتاد
های های یادو گریبی مانده دستی مشتاق های های یادو گریبی مانده دستی مشتاق آوده گل بودی شبنم تو بودم عالی کی یو شده ما را دور انداخت های های والی کی یو شده ما را دور انداخت همی کوچه دیراز رای دیده ما های های کلو مغرور مور از گودر ما آخ کلو مغرور مور از گودر ما آدای چند را از یار بخبرم ای های پیروجو و آواهای دیده ما ای های پیروجو و آواهای دیده ما قصید بر او امو خشکی لبوگوی او دکتری بخشی آجیل ابوگوی های های او دکتری بخشی آجیل ابوگوی اینا بولا